خودشان درباره سطر روشنی میانداختید، زیرا در مجلس محله یک شخص فرمود که در بالای میز من قرآن با ترجمه هست، در یگان جای او درباره سطر نیست و این زنها خودشان را مانند زاغ سیاه میکنند و این ملاها دیگر ما را فریب کرده نمیتوانند. خیلی تنقید کرد، التماس جواب گویید. اولش که من میخوام همه آدم در اینجا باشند مردانه خیزر پیش ما بیاد، ما به او جنگ نمیکنیم، دست به گریبان نمیشه، همچون یک بحثی علمی میکنیم. اما قرآنش بیارد نزد من او رو نشان دهم از کدام سوره است، در کدام آیت است، ببیند اگر مسلمان باشد خودش خوانده خودش حکم خوش برارد. دیگر اینکه برادرای عزیز این حکم سطر بیان کردنش این وظیفه شما رئیسای محله نیست، این وظیفه شما معلمای محله، این وظیفه وارثای پیغمبر است. به خاطر یک قرآن ترجمه دار خواندن تو احکام اسلام نمیشناسی. علماها 50 سال و 60 سال کتاب بینی میکنن، باز یک جای نماز کم بودیش جواب گفته نمیتونند. تو با یک قرآن ترجمه دار اسلام حقیقت با همه جزئیات یاد گرفتی؟ بیار جوانمرد باشی، من تو رو نشان دهم در کدام سوره و در کدام آیت است. گیر بیار قرآن خیز. امروز دموکراسی از تو نترس، من تو رو چه نمیگم، منم از تو نمیترسم، من فقط یک جای ترس دارم و یک الله هست. بیار کتاب خیز، بیار، من نشان ندادم اگر در روی من توف کن. از خدا ترس. برای این گپ گفتن پیش ایشان داملا را گفت حضرت داملا در کجاست همه آیت حجاب به من نشان ده، من خانم این است مردی. وای زاغ سیاه نیست، وای مسلمان است. مگر مادر تو زاغ سیاه بود؟ مگر مامای تو زاغ سیاه بود؟ مگر ماما کلان زاغ سیاه بود؟ امروز همون حیوانهای لوچ، هوای زیباگی، هوای مدنیت. مرگ به تو باری مسلمان، مرگ بر تو باری مسلمان. با تو پیغمبر تو رو شاید 5-6 موسفید احمق جنازه میکردگیست، با کدام یگان ملای بی غیرت تو رو با جنازه میکردگیست. وای زاغ سیاه نیست، وای ایمان است. مگر راضی هستی که دختر رو سینه هاش در کوچه تابد گردد؟ مگر راضی هستی دختر رو درانی پاش در کوچه تابده گردد؟ و همین راضی هستی؟ به جایی که شما دخترها رو نصیحت کنید که بچه می حیا را همه دوست می‌دارد، تمام اشعارش کلاسیکای گذشته رو خوان درباره حیا سخن میگویند، مگر از خدا نمیترسید؟ ما از تو نمیترسیم. دادر عزیز خواه ملیسه هستی، خواه پیرکرار هستی، کسی که باشی والله پنج دین نمیکنم من تو را. وقتی که حقوق حق اسلام ده گم میزنی، حکم اسلام ده گم میزنی، تو قدر نداری برای ما. کسی که نباشی، خواه معلم هستی، خواه درکتر هستی، تو مسلمان باشی، مرد باشی، خیلی کتاب تگیر بیار، بیا پیش من. خوب به من روپرو نمیشی، پیش دامنا بیار، همسایت است. احکام اسلام شوخی ندارد. حضرت بیدین گفته بود ادبگاهی محبت نه شوخی بر نمیدارد. ما ملاها از پیش خود گپ زنیم فقط خدا زبانای ما را از حلق با میکشد. آی دادر عزیز، کسی که باشه خداوند اول توفیق تیاد، اول خدا هدایت کنه برای راست اصلاح شه و الا خداوند جوان مرگت کنه. کسی هستی دادر عزیز، ما از ترس خدا این سخنان رو با شما میرسانیم و الا برای من چه دور آمده است که گلو هم خسته شده، چه دور آمده است که در پیش حکومت دارا خمای قدر سیاه کردیدم. من خدا مجبور دارد که به شما حکمش رسانم. اصول اختیار در تو از قبول کنید کن، قبول نکنی ما تو رو مجبور نمیکنیم. این امر خداست. ما برای نمایش دهی نه، برای شهرت نه، برای خود. من از شهرت بیزار هستم، من از خود نمایی بیزار هستم، من از 50 اسمی پولی میدادگی کنجه بیزار. من خدا هر نماز در مسجد چیشتم آدم میرن زیارت میکنه، حق میتیاد. من از خدا میدانم رزق من خدا میتیاد. من در رحم مادر بودم، خدا من رزق داد، امروز من به رزق میگذارد. لیکن به خاطر خدا به من گفته یا ایها الرسول بلغ ما انزل الیک. همین آیت در ترجمه خواندی؟ همین آیت خواندی که یا ایها الرسول بلغ ما انزل الیک، ای پیغمبر و ای جانشین ای پیغمبر حکم من به بندگانم رسان. همین از روی عیسی کو خواندی نه؟ یا همیش هم در قرآن نیست؟ مگر این آیت در قرآن نیست؟ یا ایها النبی کل ازواجک و بناتک و نساء المؤمنین یدنین علیهن من جلابیبهن. این در قرآن نیست؟ وقرن فی بیوتکن ولا تبرجن تبرج الجاهلیة الاولی. این در قرآن نیست؟ تو کدام قرآن خواندی؟ یکم یهودی رو قرآنش خواندی یا یکم بیبلی خواندی؟ شرمنده با مسلمان میگیرد خودش، با مسلمان میگیرد. فقط پیش خدا میری گفتی ازبک بارگندن که ایز کرسیز میبینی تو هم میری منم میرم. همون روز خداوند اگر من در محکمه سولش خیزانه من تو رو که الان نمیشناسم که هستی یکم بوزدیل هستی ایجاد نمیخیزی، اگر در اینجا بخشی لیکن نباشی میلش. من همون رو در پیشگاه خدا بالای تو دعوا میکنم. والله خدا شاهد باش، من بالای ایستگی دعوا میکنم پیشگاه تو در محکمه سولی خدا. حیف تو مسلمان. الله فرصت داری کلمه عرض که مسلمان شو، زن تا ایسر نکاح کن و الا نکاحت برید. دیروز همینجا من یه مکتوب ده
دستم افتید در توی ماشین بردم شانید بینم مکتوب در کیسه من انداختم خانه رفتم خواندم. مکتوب شکایت بود از بالای بعضی بچه های ریشدار که حضرت عیسی بجده بعضی بچه ها هستن ریش دارن، حتی مسجد میرن نماز هم میخوانن، اما شبها 2-3 نفر شده خانه های ما میدراین، جای خوابی ما تلفن ها به زور میگیرن، پولا ما کشیده به زور میگیرن، ما رو تحقیر میتونن، اگر ایگان چیگه میزنن ما در این باره چی گویید. من گمان نمیکردم که در این سالهای آخر این تو بچه ها باشن. اگر رفت و باشد در بین شما، در همین لیدنگرید شما هم تو بچه ها، خواهش میکنم از این کار دست کشید، چرا که خداوند انتقام و یار از شما میگیرد. او تلفانی که از اونها شما میگیرد یا او 1000 و 2000 سومی که از اونها میگیرد و شما دهاشی بدن نمیشود، خدا 10 برابری وی از شما میبرارد. من بسیار آدمایی میدونم که هم تو حق مردم میخوردن، امروز خداوند آنچنان خارشان کرده است که 1 سوم درخشان مند است. باور کنید، خواهید ناماشان هم میگم اینا را. حق مردم دهد لذت به کامت، گلوگیر است در روز قیامت. اگر گلوت میگیرد، اگر کشتلت میگیرد، اگر نمازخوان باشی ثواب نمازات خداوند اول روینده به او بیچاره میتید. اگر نماز نداشته باشی گناههای وی خداوند از گردنش ساقط میکنه، بالای تو بار میکند، تو روز جزا داری. مرد برای تاجیکی که تاجیکی خودش تحقیر میکند، مرد جوان مردی که تاجیکی خودش حقوقش پایمال میکند. مرد بر این تاجیک، مرد بر این مسلمان باید دست برادری مسلمان گیرد. مسلمان باید مسلمان برادرش یاردم کند. مرتبر پهلوانی که حق حساب دیگران زندگی کنی، دستات نشکسته تم رنگی او کار کن. او بیچاره از خانهش آمده است، کودکاش در اونجا محتاج، پدر و مادرش محتاج، همسرش 6 مشار که شهر 2 سوم کار میکنه روان میکنه، تو ایلان جوان مرشی پولی وی بزرگ میگیری. وی گجارات آهی مظلوم خواهی نخواهی میگیرد. لبی خشک مظلوم را گو بخند. شما مظلوم ها خنده کنید، دعا کنید، خداوند دندان این ظالم ها رو میکند. در همین دنیا خارشان میکند، در همین دنیا جوان مرشان میکند، در همین دنیا محتاجشان میکند. والله 10 سومی که از شما میگیرند 1000 سومشان از دست میتیند. این فراموش نکنید. من نفرت دارم به او جوانی، به او تاجیکی که تاجیک خودش تحقیر میکند، تاجیک خودش آزار میتید. یهودی ها امروز به وحدتشان دنیا را در قبضشان گرفتند. صدقی جوان مردی شوند. برادم که جوان مرد